مطمئنا یکی از محبوب ترین مدل های اسپیکری که تا الان دیدید یا شنیدید و تو مهمونی ها احتمالاً باهاش رقصیدید JBL پارتی باکس 310 بوده، محصول سال 2020 و الان 2024 محصول جدید یا سری جدید همون مدل پارتی باکس 320 اینجاست. تو این ویدیو میخوایم که بررسی کنیم ببینیم که چقدر این دوتا مدل با هم تفاوت کردن و تو این 4 سال JBL چه کارایی انجام داد. از نظر ظاهری همینطوری که میبینید خیلی تفاوت زیادی ندارن، فقط 320 یکی 2 سانت کوچیک‌تر شده، تقریباً 1 کیلوگرم سبکتر شده، اما عرضش و ضخامتش توپلتر شده و در واقع خیلی فرقی با 310 نکرده. تفاوت مهم ظاهری که اتفاق افتاده رقص نور و چیدمان فلش لایت ها و LED هایی که روی بدنه کار شده. مورد بعدی که به واسطه تغییر ظاهری به نظرم اومده JBL رقم زده اینه که دیگه JBL 320 رو نمیتونید به صورت افقی استفاده کنید، چون این سیلیکونی های نارنجی تو دو سمتش کار نشده. برعکس 310 که شما هم عمودی هم افقی میتونستید به هر دو جهت استفاده کنید و به نظرم کاربردی تر بود. شاید خوشگل نباشه اما خیلی از مواقع خود من روی میز به صورت افقی این اسپیکر رو استفاده میکردم. پس اینجا 320 یک کوچولو ضعیف‌تر شد. اما از کلیت ظاهر و طراحی کلی اسپیکر که بگذریم، پنل رویی هم کمی متفاوت شده. کم و زیاد کردن صدا که به شکل دکمه‌ای بوده توی پارتی باکس 310 اومده به شکل اسکرول یا ناب شده که خیلی جذاب‌تره و به نظرم خوشگل‌تر هم هست. استفاده از این نابا یا همین بیلبیلک چرخونا کلا مورد علاقه JBL شده و الان دیگه تنظیمات صدای میکروفون هم که شما قبلا روی 310 با دکمه انجام میدادید و صدای تری، بیس یا اکو رو کم و زیاد میکردید، این بار با همین نابا میتونید روی 320 تنظیمش بکنید. به علاوه اینکه یه دونه ناب برای تنظیم صدای ولوم میکروفون هم تعبیه کرده که این 4 تا کنار هم دیگه کلا برای تنظیمات میکروفونه. از تفاوت‌های دیگه که رو پنل روی اتفاق افتاده اینه که دکمه اتصال یه اسپیکر به مدل‌های دیگه اسپیکر که قبلا اسمش TWS بود اما الان اسمش آوراکسته، از پشت اومده روی اسپیکر که خیلی منطقی تره. وقتی تو اون قسمت پشتی قرار گرفته بود خیلی‌ها نمیدونستن که کجا هست و این دکمه برای چیه، ولی الان روی اسپیکر 320 شما میتونید آوراکست رو بزنید و به همه مدل هایی که این آوراکست رو دارن متصلشون کنید. و اما سه تا دکمه که روی پنل قرار گرفته و باهاشون شما میتونید یه سری افکت‌های صدایی ایجاد بکنید که یه هیجان بیشتری به موزیک یا اون پارتی بدید. حالا اومدن یه کمی رنگ و لعاب گرفتن و به صورت رنگی روی پنل کار شدن، خیلی جذاب‌تره و وقتی اسپیکر روشنه واقعا احتمالاً همه دوست دارن که این افکت‌ها رو تست بکنن و مطمئناً چندین بارم تست میکنن. پس تا اینجا دیدیم که پنل رویی 320 کمی مهیج‌تر و جذاب‌تر شده. تفاوت دیگه توی دسته هاست. تو 310 دسته با یه حرکت فشاری آزاد میشد و شما میتونستید تو زاویه‌ای که میخواید که فقط بالای بالاست قفلش بکنید، یعنی شما نمیتونستید این وسط قفل بکنید دسته رو و آزاد میموند. اما تو 320 این اتفاق خیلی منطقی تر شده. شاسی رو نگه میدارید، هر جا که خواستید ول میکنید و دسته قفل میشه. اینطوری هر قسمتی که دلتون بخواد میتونید دسته رو نگه دارید و اسپیکر رو حمل بکنید. این بود از جزئی ترین تفاوتایی که توی طراحی ظاهری اتفاق افتاده بود. حالا بریم سراغ قدرت اسپیکرها. متاسفانه اسپیکر 320 هیچ تفاوتی از نظر قدرت نسبت به مدل قبلی خودش نداره. توان خروجیش دوباره 240 واته و بلندی صداش هم تفاوتی نکرده. البته اینجا باید بگم که اسپیکر قرارم نبوده که توی لول قوی تری باشه، به خاطر اینکه به لحاظ قیمتی و دلاری هم توی همون بازه قیمتیه. پارتی باکس 310 تقریبا قیمتش $550 بوده و پارتی باکس 320 حدود $600 قیمت دلاریشه. جالبه با اینکه توان خروجی متفاوت نشده اما سایز توییترها توی 320 کوچیک‌تر شده. از توییترهای 1 اینچ یا 25 میلیمتری استفاده شده. 2 تا توییتر داریم، 2 تا ووفر که دقیقاً 6.5 اینچن. توی 310 فقط توییترها بزرگتر بودن و 2.5 اینچ بودن که سایز خیلی بزرگتری داشتن. البته طراحی و مهندسی جوری تفاوت کرده که صدای کمتری رو شما احساس نمی‌کنید و جزئیات صدای توییتر هم به همون اندازه شنیده میشه، اما این سایزه که کوچیک شده. اما در مقابل ووفر هیچ تفاوتی اتفاق نیفتاده و ووفر 310 هم دقیقاً 6.5 اینچ بوده. تا اینجا دیدید که خیلی خوب و بد من نگفتم، اما میرسیم به یه نقطه قوت 320 که واقعاً ارزش خریدش رو نسبت به 310 افزایش میده. باتری قابل تعویض.
یه باتری به شکل پاور بانک که شما میتونید جداش بکنید. چند تا هست داره. اولا اگه باتری خراب بشه نیاز نیست اسپیکر به تعمیرکار فرستاده بشه، باز بشه و باتریش تعویض بشه. خودتون میتونید باتری رو در بیارید و تعویضش کنید. دومین مسئله اینه که شما اگر پلی تایم بیشتری نیاز داشته باشید میتونید یه باتری زاپاس هم تهیه کنید تا اینطوری بتونید پلی تایم اسپیکرتون رو افزایش بدید. 7 از پلی تایم شد. بهتون بگم که تو حالت عادی پلی تایم اینا تفاوتی نکرده. هر دو ماکسیمم پلی تایمشون 18 ساعته، اما یه نکته مثبت دیگه هم تو باتری برای 320 اتفاق افتاده. اینکه زمان شارژش نیم ساعت کمتر شده. 310 شما 3 ساعت و نیم طول میکشید فول شارژ بکنید، اما 320 تو 3 ساعت فول شارژ میشه. به نظر من این مهمترین مزیت و تغییریه که توی پارتی باکس 320 اتفاق افتاده. بعد از یه نقطه قوتی که باید تشکر کنیم از JBL که توی پارتی باکس 320 یه تغییر مهم ایجاد کرده، میرسیم دوباره به قسمتی که نمیدونم چرا هیچ تغییری اتفاق نیفتاده و همون استاندارد قبلی دوباره وجود داره. در مقابل رطوبت IPX 4 استاندارد پایینیه که برای محافظت از یه اسپیکر وجود داره. پارتی باکس 310 این استاندارد رو داشت و متاسفانه پارتی باکس 320 هم دوباره با همین استاندارد روونه بازار شده و حداقل انتظار من این بود که استاندارد محافظت در مقابل رطوبت و گرد و غبار بالاتر بره. بیاید در رابطه با قسمت زیر درپوش و پورتایی که پشت اسپیکر هم وجود داره یه توضیح بهتون بدم. تو 310 ما 2 تا پیچ تنظیم صدای میکروفون و گیتار داشتیم یا همون گین، اما تو 320 فقط یه دونه پیچ وجود داره. دکمه اتصال 2 تا اسپیکر به هم که TWS هم بود که بهتون گفتم تغییر جا داده اومده رو، اما تو 310 این پشت بود و بقیه قسمت ها یعنی پورت USB، پورت AUX و پورتی که شما میتونید از طریق کابل 2 تا اسپیکر رو با هم متصل بکنید یکسانه و همچنان هم 2 تا ورودی میکروفون و گیتار وجود داره که حالت دوم یعنی پورت دوم بین میکروفون و گیتار با یه دکمه شما میتونید تغییر حالت رو ایجاد بکنید. کنار این همه شباهتی که بین این 2 تا اسپیکر وجود داره، JBL کولاک کرده و یه چیز دیگر هم اومده تغییر داده. یه آپشن اضافه کرده و اون AI ساوند بوسته، تکنولوژی که به کمک هوش مصنوعی صدا رو بهتر قراره که پخش بکنه. البته به نظر من این اتفاق تا کمی تبلیغاتیه و هنوز استفاده از هوش مصنوعی اونقدی حرفه‌ای و اونقدی مهم نشده توی 320 که به عنوان یه مزیت بخوایم ذکر بکنیم. این بود خلاصه شباهت‌ها و تفاوت‌هایی که این 2 تا اسپیکر با هم دیگه دارن. اگه بخوام جمع‌بندی بکنم حتما باید به کیفیت صدا اشاره بکنم. علت اینکه تو طول ویدیو اشاره نکردم به خاطر اینکه هر دو اسپیکرهای بسیار با کیفیتی هستن. از نظر تفکیک صدا، حجم صدای بیس، نرمی و عمق بیس هر دو میتونن رضایت شما رو جلب بکنن. البته 320 واقعا کمی تا درصد خیلی کمی بهتر شده و این میتونه که به واسطه استفاده از هوش مصنوعی باشه، میتونه به واسطه استفاده از توییترها و ووفرهای جدیدی باشه که JBL استفاده کرده. آپدیت هایی که توی اپلیکیشن وجود داره باعث شده که استفاده از اپلیکیشن باحالتر و جذابتر بشه و خیلی وقتا احتمالاً برای تغییر لایت شو و همینطور اکولایزر و بقیه ویژگی‌ها به اپلیکیشن بری و اونجا یه سری شخصی سازی رو واسه خودت انجام بده. پس خیلی خلاصه اگه بخوایم جمع‌بندی بکنیم، شباهت ها رو که بهتون تو طول ویدیو گفتم، تفاوت ها هم خیلی کم بودن در حد تغییرات ظاهری، شکل دکمه ها، تغییراتی که توی لایت شو و آپدیت های اپلیکیشن وجود داره. حالا سوال مهم اینه که پارتی باکس 320 ارزش خرید بیشتری داره یا پارتی باکس 310 که همچنان قیمت پایینتری داره و مغروم به صرفه تر. درسته که شباهت ها خیلی زیادن و تفاوت ها هم خیلی کوچیک و ریز هستن در حد جزئی، اما مهمترین تغییری که اتفاق افتاده یعنی باتری به نظرم ارزش خرید 320 رو خیلی میبره بالا. شما به واسطه افزایش پلی تایم و قابلیت تغییر باتری خیلی راحت تر میتونید از اسپیکرتون استفاده بکنید و حتما در حال حاضر 310 گزینه مناسبی برای خرید نیست. اگر 310 نخریدید و میخواید 310 بخرید، توصیه میکنم استاپ وایسید، یه مدت دیگه 320 رو با قیمت نزدیک 310 تهیه کنید. حتما گزینه بهتر، بروزتر، مهیج‌تر و جذابتریه. این ویدیو برای مقایسه این 2 تا نسل اسپیکر محبوب JBL گرفته شده بود. حتما ویدیو بررسی تخصصی 320 تا یه مدت دیگه تو چنلمون قرار میگیره که خیلی طولانی به بررسی صدا، اپلیکیشن، کیفیت بیس و جزئیات دیگه از طراحی ظاهری
تا جزئیات باتری میپردازیم. امیدوارم از دست ندید. دمتون گرم. امیدوارم که با این ویدیو فیلاتلی شده باشید.